به سلامتی همه پدرها، به سلامتی اون پدری که هنگام تراشیدن موی کودک مبتلا به سرطانش گریه فرزندش رو دید، ماشین رو داد به دستش، در حالی که چشمانش پر از گریه بود گفت: حالا موهای منو بتراش. به سلامتی پدری که نمیتونم رو در چشمانش زیاد دیدم ولی از زبانش هرگز نشنیدم. به سلامتی پدری که طعم پدر داشتن را نچشید اما واسه خیلی ها پدری کرد. به سلامتی پدری که لباس خاکی و کثیف میپوشه میره کارگری برای سیر کردن شکم بچه هاش، اما بچهش خجالت میکشه به دوستانش بگه این پدرمه. سلامتی اون پدری که شادیشو با زن و بچهش تقسیم میکنه اما قصهشو با سیگار و دود سیگارش. به سلامتی پدری که کف تموم شهر رو جارو میزنه که زن و بچهش کف خونه کسی رو جارو نزنن. همیشه مادر را به مداد تشبیه میکردم که هر بار تراشیده شدنش رو میدیدم کوچیک و کوچیکتر میشه، ولی پدر یک خودکار شکیل و زیباست که در ظاهر ابهتش رو همیشه حفظ میکنه، خم به ابروش نمیاره و خیلی سختتر از این حرف هاست. فقط هیچ کس نمیبینه و نمیدونه که چقدر دیگه میتونه بنویسه. پدرم هر وقت میگفت درست میشه تمام نگرانیام به یک باره رنگ میباخت. وقتی پشت سر پدرت از پله ها میای پایین و میبینی چقدر آهسته میره میفهمی پیر شده. وقتی داره صورتشو اصلاح میکنه و دستش میلرزه میفهمی پیر شده. وقتی بعد غذا یه مشت دارو میخوره میفهمی چقدر درد داره اما هیچی نمیگه، و وقتی میفهمی نصف موهاش سفید شده به خاطر قصه های تو هستش، دلت میخواد بمیری. پدرم تنها کسی است که باعث میشه بدون شک بفهمم فرشته ها هم میتونن مرد باشن. به سلامتی هر چی پدره. خورشید هر روز دیرتر از پدرم بیدار میشه اما زودتر از او به خانه برمیگردد. به سلامتی هر چی پدره. تو خونه‌ای که بزرگترها کوچیک شوند، کوچیکترها هرگز بزرگ نخواهند شد.